ساعت 2:30 نصف شب ماه جون سال 1996 یه تماسی با 911 گرفته میشه که خیلی تلخ بود. یه مادر وحشت زده به اسم دارلی به اپراتور میگه که پسرهای 5 و 6 سالش یعنی دوین و دیمن رو توی خونه در حالی پیدا کرده که با ضربه های چاقو زخمی و خونی افتادن رو زمین. یکی با چاقو بهشون حمله کرده بود و دارلی توی این تماس با وحشت و داد کمک میخواست. مأمور پشت خط سعی میکنه با ناامیدی این زن رو آروم کنه، ازش اطلاعات بگیره، سعی کنه بهش کمک کنه. و خب پشت سر هم از دارلی میپرسید چه اتفاقی افتاده، بیشتر توضیح بده، چی شده؟ اما دارلی کاملا توی شاک بود و فقط یک چیز رو تکرار میکرد. من ریتا هستم و اینجا پرونده های جنایی رو براتون کاور میکنم. اگر بار اول دارید چهره من رو میبینید، خیلی خوشحال میشم که چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی ویدیو جدید میذارم ازش مطلع شید. توی اینترو از یک تماس تلفنی با 911 صحبت کردیم و بریم یک بخشیش رو گوش کنیم. خیلی سریع پلیسا به محل میان و با چیزی روبرو میشن که فقط میشه بهش گفت حمام خون. به معنای واقعی یک حمام خون بود. یکی از وحشتناکترین کرایم سین هایی بود که پلیس ها تا حالا دیده بودن. امدادگرا میرن توی اتاق نشیمن، همون جایی که حمله اتفاق افتاده، و اونجا دلیل اون تماس رو پیدا میکنن و میفهمن. 2 پسر کوچیک، دوین 6 ساله و دیمن 5 ساله که بارها به شکم و پاهاشون چاقو خورده بود، افتاده بودن کف خونه و آروم داشتن از خونریزی میمردن. همونجا توی کرایم سین مرگ دوین 6 ساله تایید شد و این باعث میشه که امدادگرا تمرکزشون رو بذارن روی دیمن 5 ساله که یه جورایی هنوز زنده بود، هنوز براش امید بود و داشت برای زندگیش میجنگید. اما با وجود تلاش‌های زیاد برای CPR مشخص میشه که ریه های دیمن توی این حمله ها کامل سوراخ شده و اونم همون شب جونش رو از دست میده. تنها شاهد شناخته شده این حمله دارلی بود و باید باهاش صحبت میکردن. دارلی از ظاهرش مشخص بود که توسط همون قاتل، همون مهاجمی که بچه‌هاش رو کشته زخمی شده و زمانی که روی تخت بیمارستان بود ازش میخوان که اتفاقات اون شب رو تعریف کنه. پلیس ها اصلاً خبر نداشتن که دارن پا توی یکی از گسترده ترین و پرحاشیه ترین تحقیقات قتل توی تاریخ تگزاس میذارن. یک کیسی که نتیجهش تا دهه‌ها بعد قرار بود مورد بررسی و بحث قرار بگیره. پس از شما هم میخوام از اینجا به بعد خیلی با دقت بیشتری با من همراه باشید. پلیس به نگهبانی 24 ساعته توی کرایم سین ادامه میده و کارآگاه‌ها صبح زود جمعه برمیگردن تا دنبال هر سرنخی بگردن که بتونه تو حل این قتل وحشیانه دوگانه بهشون کمک کنه. اما بچه‌ها، قبل از این فاجعه زندگی این زن و این خانواده کلاً چی بود؟ چه جوری بودن؟ کی بودن؟ دارلی روتیر 26 سالش بود و همه اون رو به عنوان یک زن کامل، یک نمونه زن جنوبی میدیدن. زنی که محبوب، مهربون و خیلی پر انرژی بود. همسرش اسمش درین بود. درین توی یک رستورانی کار میکرد که مادرش هم اونجا بود. دارلی 15 سالش بود و درین 17 ساله که همو دیدن توی همون رستوران، همو برای بار اول دیدن، بلافاصله عاشق هم شدن و 4 سال بعد تو خونه مادر و پدر درین با هم ازدواج کردن. بعد از ازدواجشون به نظر میرسید زندگی برای این زوج جوان هی داره بهتر و بهتر میشه. درین کسب و کار الکترونیک خودش رو راه انداخت و خیلی زود هم موفق شد و درآمد خوبی رو براشون به همراه آورد. درآمدی که توی سالهای آینده بیشتر و بیشتر هم شد.
توی سال 1995 درآمد ناخالص شرکتش $500,000 بود. دقت کنید به سالش، سال 1995. و حقوق خالص خودش به $125,000 میرسید. اگر بخوام براتون به پول امروز حساب کنم میشه حدود $260,000. پول خیلی سریع وارد زندگیشون میشد. اما انگار دارلی و درین داشتن خیلی سریعتر از پولی که داره میاد خرجش میکردن. به عنوان یه زوج جوون تو دهه 20 زندگیشون که جزو 2% ثروتمند جامعه بودن، هر چیزی که دلشون میخواست و میخریدن. از جگوار مدل 82 گرفته که درین باهاش میرفت سر کار تا سنگ قبر $800 برای گربه‌ای که دارلی خیلی دوستش داشت و از دنیا رفته بود. حتی بچه‌های همسایه هم خوشحال بودن. زیاد خونه این زوج وقت می‌گذروندن و میتونستن هر امکاناتی رو داشته باشن. به خاطر یه اتاق بازی مجهزی که این زوج داشتن، اونجا شده بود پاتوق بچه‌های توی محله و همسایه‌ها. شاید فکر کنید که این زوج فقط دنبال مادیات یا فخر فروختن بودن. اما اونا به سخاوت و مهربون بودن هم معروف بودن. همسایه ها بارها گفتن که دارلی برای خانواده هایی که تو محلشون مریض داشتن یا سوگوار بودن غذا و وعده های خونگی میفرستاد. حتی بعضی وقتا کمک های مالی میکردن. یکی از همسایه ها بعدها میگه دارلی قسط وام مسکن یکی از همسایه ها که داشت برای سرطان درمان میشد و پرداخت کرد کامل. پدر و مادرهای اون خیابون و همسایه ها و اون محله مدام بچه‌هاشون رو برای بازی میفرستادن خونه این زوج، به خاطر اینکه خب همونطوری که اشاره کردیم هم امکانات کافی و کامل داشتن و همین که خیالشون کاملا راحت بود. میدونستن که اگر بچه‌هاشون برن پیش دارلی و همسرش، این زوج حسابی از بچه‌ها مراقبت میکنن و آدمای خیلی امنی هستن. اون روزا برای دارلی و درین دوران فراوونی پول و شادی بود. اونا کاملا محبوب بودن، از نظر مالی توی رفاه کامل بودن، دورشون پر از آشنا و کانکشن و دوست و رفیق بود و یک حس پایداری دور و برشون بود. میدونید اون حسی که خیلی از ماها داریم تو زندگی تلاش میکنیم تا بتونیم به اون حسه برسیم، به اون ثبات، به اون پایداری، اما هیچ کدوم خبر نداشتن که این زندگی که کلی براش زحمت کشیدن، واقعا با زحمت ساختن و دارن ازش نهایت لذت و استفاده رو میبرن، قراره به زودی به فنای واقعی بره. تا اوایل سال 96 دارلی و درین حداقل 1 ماه تو پرداخت وام مسکنشون عقب بودن. $10,000 اون زمان بدهی مالیاتی داشتن و $22,000 هم بدهی کردیت کارت بالا آورده بودن. بدتر از همه این که بعد از به دنیا آمدن پسر سومشون، دارلی کم کم داشت علائم افسردگی پس از زایمان رو تجربه می‌کرد. برای برخی از زنها نشونه‌های افسردگی پس از زایمان تو همون ماه‌های اول بعد از تولد بچه کم میشه، اما برای عده دیگه این علائم خیلی بیشتر طول میکشه و خیلی وقتا هم بهشون متاسفانه رسیدگی نمیشه، چون اون انگ اجتماعی که درباره افسردگی مادرهای جدید وجود داره باعث میشه خیلی از زنان برای کمک گرفتن پا پیش نذارن و مراجعه نکنن و به روی خودشون نیارن. در مورد دارلی این علائم داشت به نقطه اوج خودش میرسید. توی 3 می 1996، یعنی 3 ماه قبل از اینکه اون مهاجم حمله کنه بهشون، توی دفترچه خاطراتش یک چیزی مینویسه دیون، دیمن و درک عزیز. اسم اون یکی بچه‌شون بود. امیدوارم منو به خاطر کاری که میخوام بکنم ببخشید. زندگی من مدت هاست که به یک جنگ سخت تبدیل شده و دیگه توانایی ادامه دادن به این جنگ رو توی خودم نمیبینم. یادتون باشه من شما ستا رو بیشتر از هر چیزی توی این دنیا دوست دارم و میخوام که همیشه هر ستاتون سالم و شاد باشید. اما دلم نمیخواد هر بار که به من به عنوان مادرتون نگاه میکنید یک آدم بیچاره و بدبخت رو ببینید. این بخش از دفترچه خاطرات از یه طرف میتونه شبیه یک درد و دل خیلی پرغم باشه، مثل یه سری روزهای تاریک که سراغ همه ما اومده. خیلی وقتها برای دوستامون راجبش حرف زدیم، خیلی وقتها برای تراپیستمون صحبت کردیم ازش، خیلی وقتها یادداشتش کردیم مثل دارلی و خیلی وقتها هم تو خودمون نگه داشتیم. اما از یک زاویه دیگه میتونه شبیه یک نوت هم باشه. کلا این دفترچه رو از هر زاویه‌ای نگاه کنیم مهمه. اما همونطوری که اشاره کردم این دفترچه، این یادداشت توی دفترچه در واقع مال چند ماه پیش بود، چند ماه قبل از اینکه این قتل اتفاق بیفته و بعد از اون یادداشت دارلی داشت به اطرافیانش نشون میداد که حالش خیلی بهتر شده. حتی به همسرش هم اینو میگفت من حالم بهتره، حس خیلی بهتری دارم و خیلی ها هم اونو یک کاراکتر کاملا شاد میدیدن مثل قبلا. همون دارلی که همیشه پر انرژی بود، میگفت، میخندید و انرژی رو به محیط می آورد. اما آیا واقعا دارلی داشت راست میگفت؟ آیا واقعا شب خوابید صبح پا شد و افسردگیش از بین رفت؟ نه، به
به هیچ عنوان. بزرگترین مشکلات این زوج وضعیت مالی بود که بینشون به وجود اومده بود. یک گره خیلی بزرگی بود که نمیتونستن بازش کنن و یک نگرانی بزرگ توی زندگیشون به وجود آورده بود. این دو نفر تقریبا هر روز یا چند وقت یه بار سر مسائل مالی با هم به مشکل میخوردن، بحث میکردن. حتی تا شب قبل از اون اتفاق هم با هم سر مسائل مالی بحثشون شده بود. حالا بیایید اتفاقات اون شب رو، شب 6 جون سال 1996 رو بر اساس خاطرات درین و دارلی با هم دیگه بررسی کنیم. درین از خونه رفته بود بیرون تا خواهر دارلی رو برسونه خونش. وقتی که درین خونه نبود، پسرای بزرگتر یعنی دیمن و دوین پتوهاشون آورده بودن توی لیوینگ روم تا با دارلی تلویزیون تماشا کنن. وقتی درین برگشت خونه، رفت پیش دارلی روی مبل نشست تا با هم حرف بزنن و بعدش رفت طبقه بالا که بخوابه. در حالی که دارلی هنوز پایین بود، با دیمن و دوین جلوی تلویزیون خوابش برده بود. حالا از اینجا به بعد شهادت دارلی رو درباره شبی که بچه‌هاش به قتل رسیدن با کلمات خود دارلی میخوام براتون تعریف کنم. میگه که از خواب پریدم، حس کردم یک سنگینی رومه. حس کردم که دیمن داره به یکی از شونه راستم در واقع فشار میاره و داره گریه میکنه. باعث شد که خواب و بیداریم از بین بره، یهو به خودم بیام و تازه اون موقع بود که فهمیدم یک مردی پایین پاهامه و داره ازم دور میشه. وحشت کردم، آروم بلند شدم، دنبالش راه افتادم و صدای شکستن شیشه شنیدم. تا وسطای آشپزخونه رفتم، بعد برگشتم، چراغ روشن کردم، دویدم سمت اتاق خشکشویی و دیدم که یک چاقوی بزرگ با دسته سفید افتاده روی زمین و تازه اون موقع بود که فهمیدم سر تا پام خونیه. دولا شدم، چاقو رو برداشتم چون که فکر می‌کردم اون آدم غریبه، اون مرد توی گاراژه و ممکنه هنوزم همونجا باشه. و بعد درینو با فریاد و داد صدا زدم. دوباره از تو آشپزخونه دویدم، متوجه شدم که کل قسمت لیوینگ روم خونه پر از خون همه جای خونه پاشیده بود. چاقو رو گذاشتم روی پیشخون، دویدم سمت راهروی ورودی، یه چراغ روشن کردم، شروع کردم به جیغ زدن و صدا کردن درین. میگه که فکر کنم 2 بار تمام جیغ کشیدم که بالاخره اون با شلوار جین و بدون عینک از اتاق خواب دوید بیرون و داد زد که چی شده، چرا جیغ میزنی؟ و یادمه که بهش گفتم یه مرد، اون مرد بچه‌ها رو با چاقو زده، اون مرد سعی کرد منم بکشه، گردنمو. درین از پله ها دوید پایین، رفت توی همون اتاقی که بچه‌ها بودن. منم گوشیو برداشتم و به 911 زنگ زدم. میگه که درین شروع کرد به دادن CPR به دوین و منم یه حوله گذاشتم روی گردنم و یه حوله هم انداختم روی کمر دیمن. یادم به دیمن گفتم طاقت بیار، مامان اینجاست. نگام افتاد به درین و دیدم که میز شیشه‌ای نصفه و نیمه کج شده و گلدون گلم افتاده. بعد از جام بلند شدم، برگشتم، دیدم کف آشپزخونه پر از شیشه خورده است. سعی کردم یه نگاهی بندازم ببینم چیزی سر جاش هست یا نه، چیزی گم شده یا نه. و همچنان با 911 پشت خط بودم و چیزهایی که بهشون میگفتم و خیلی خوب الان یادم نمیاد، چون همه چیز خیلی داشت سریع اتفاق میافتاد و من توی شاک کامل بودم. برگشتم پیش دیمن و تازه اون موقع بود که دیدم دیگه تکون نمیخوره و بعد پلیس ها از در اومدن داخل. اینجا همون خط زمانیه که امدادگرها و پلیس هم رسیدن، سعی کردن بچه‌ها رو نجات بدن. درین داشت فریاد میزد، جیغ میکشید که کی این کارو کرده با بچه‌های من. و منم مدام داشتم از پلیس ها و اطرافیان میپرسیدم که آیا بچه‌ها مردن؟ درین در حالی که گریه میکرد به من گفت آره دارلی، اونا رفتن. بعد از اون یادمه که فقط داشتم برای چند ثانیه یا چند دقیقه نان استاپ جیغ میکشیدم و بعد گردنم رو به درین نشون دادم. درین منو برد جلوی خونه که امدادگرها بتونن به گردنم رسیدگی کنن. خودش بدو رفت طبقه بالا که به نوزادمون سر بزنه و ببینه که آیا حال اون خوبه یا نه. و خب خوشبختانه نوزاد حالش کاملا خوب بود. نوزاد رو داد به یکی از همسایه‌هامون. یادمه یه حوله رو روی گردنم نگه داشته بودن و دستمو بستن و بعدش منو گذاشتن توی آمبولانس. درینم وارد آمبولانس شد ولی بهش گفتن که باید از آمبولانس بره بیرون چون منو باید سریع ببرن بیمارستان و به هم رسیدگی کنن. یادم رسیدیم بیمارستان، بعدش به هم گفتن که دارن منو میبرن برای عمل جراحی. گردن بندمو در آوردن، بیهوشم کردن و دیگه چیزی یادم نمیاد. این چیزهایی که تعریف کردم شرح اتفاقاتی بود که دارلی داشت به پلیس میگفت. و بله، بعد از حمله دارلی رو سریع بردن بیمارستان، میخواستن به زخماش رسیدگی کنن و به محض اینکه رسید بیمارستان، دکترها سریع به این نتیجه رسیدن که به خاطر وضعیت زخم گردنش امن‌ترین کار اینه که بیهوشش کنن و مستقیم ببرنش توی اتاق عمل تا بتونن زخم‌هاش رو جراحی کنن، چون ما داریم از یک زخمی روی گردن صحبت می‌کنیم که میتونه خیلی خطرناک باشه. دکتر زخمای دارلی رو اینجوری توصیف کرد:
یه بریدگی 9 سانتی متری روی گردن که فقط 2 میلیمتر با شریان اصلیش فاصله داشت. یه بریدگی روی دست راستش که نیاز به بخیه داشت و یه بریدگی هم روی شونه چپش. بعد از تمیز کردن و رسیدگی به زخما، جراحی تموم شد و اونجا بود که دکتر تشخیص داد این زخما سطحی هستن. اینجا خیلی مهمه که اینو بدونیم. استفاده از کلمه سطحی از نظر پزشکی یعنی زخمی که از عضله زیر پوست و چربی پایین‌تر نرفته. منظور یک خراش خیلی خیلی ساده نیست. به همین دلیل برای توصیف زخم‌ها از کلمه سطحی استفاده کرده. منظور اون سطحی که مثلا دستمون رو یک کوچولو با چاقو می‌بریم نیست. چجوری بگم؟ یه چیزی بین یه بریدگی خیلی عمیق و یک بریدگی خیلی خیلی سطحی بود. در حالی که دالی توی بیمارستان داشت دوره نقاهتش رو میگذروند، پلیس حالا با یکی از خشن‌ترین و پیچیده‌ترین تحقیقات قتلی روبرو شده بود که ادارهشون تا اون لحظه به چشم دیده. زیاد طول نمی‌کشه که کاراگاه ارشد درخواست نیروی کمکی میده و این کمک از سمت یک تحلیلگر بازنشسته کرایم سین میاد سراغشون. کسی که برداشتش از کرایم سین قرار بود مسیر کل تحقیقات رو مشخص و عوض کنه. این آدم هم کرایم سین رو اینجوری توصیف میکنه. میگه یک حمام خون بود. همه جا پر از خون بود. میزا برگردونده شده بود. گودالهای بزرگ بزرگ خون سراسر خونه بود و وقتی که من وارد شدم جسد کوچیک دیون هنوز روی فرش توی لیوینگ روم مونده بود، افتاده بود. اولین قدم کاراگاه‌ها پیدا کردن نقطه ورود قاتل بود، یا حالا میشه گفت نقطه ورود احتمالی. متوجه شدن که احتمالاً از یک پنجره توی طبقه همکف خونه اومده تو. پنجره‌ای که به نظر میرسید توریش با یک چاقو پاره شده. با این حال وقتی بیشتر بررسی کردن، کاراگاه‌ها حسابی گیج شدن چون دیدن که هنوز یه لایه ضخیم گرد و خاک روی لبه پنجره نشسته که اصلاً دست نخورده. تازه علاوه بر این، خاک‌پوش‌های بیرون پنجره هم کاملاً دست نخورده بودن و هیچ رد پایی اون اطراف به چشم نمیخورد. با دیدن این تناقضا، کاراگاه‌ها حالا توجهشون رو دادن به بقیه مدارکی که توی خونه پیدا شده بود. از همه مهمتر سلاح قتل. چاقویی که توی این حمله استفاده شده بود رو از تو آشپزخونه همون خونه برداشته بودن و روی پیشخونه کنار سینک پیداش کردن، در حالی که داشت از چاقو خون میچکید. همونطور که دارلی توی تماس 911 گفته بود، خودش اون چاقو رو اونجا گذاشته بود. حالا اولین حدس پلیس این بود که این یک سرقت بوده که خب بد پیش رفته و تبدیل شده به قتل. اما وقتی دیدن جواهرات، حلقه ها، دستبندهای دارلی همشون دست نخورده است و بعضیاشون هم حتی کنار چاقو روی پیشخون بوده، خیلی زود گیج شدن. این چه سرقتی میتونه باشه که دزد این چند تا تیکه طلا رو بر نداشته؟ خب انگیزه سرقت رو خط میزنن و با خط خوردن این انگیزه مامورها رد خون رو توی خونه دنبال کردن. تو آشپزخونه یک گودال خون کف زمین بود. پاشیدگی‌های خون روی پیشخونه نزدیک سینک و کابینت‌های پایینی دیده میشد، اما خود سینک به طرز عجیبی به طور کامل تمیز به نظر میرسید. 2 تا فورنسیک آنالیست که صحنه رو بررسی کردن گفتن که به نظر میرسه سینک از خون تمیز شده باشه، یعنی قبلا توی سینک خون بوده، یکی شستتش و تمیزش کرده. خب باید آزمایش میکردن و بعد از آزمایش درست همونطوری که انتظار میرفت متوجه شدن هم سینک هم شیر آب تست خونشون مثبت شده، یعنی خون روشون بوده ولی تمیز شده. خب این خیلی عجیبه. توی سینک خون بوده اما قبل از رسیدن پلیس ها خیلی تمیز و مرتب شسته شده. اما این تنها جایی نبود که خون داخلش یا حالا روش تمیز شده بود. وقتی که کارآگاه‌ها داشتن توی خونه میچرخیدن تا رد خونی که مهاجم از خودش به جا گذاشته بود رو بتونن پیدا کنن یا دنبال کنن، این رد خون در واقع توی خود خونه تمام شد. یعنی یه حالتی بود که نشون میداد بیرون از خونه هیچ مهاجمی نبوده یا هیچ مزاحمی دیگه از خونه بیرون نرفته. اما تناقضا اینجا تموم نمیشه. وقتی که پلیس ها رفتن توی لیوینگ روم، جایی که اصلی ترین نقطه کرایم سین بود و اصل اتک اونجا اتفاق افتاده بود، متوجه یک چیز غیر عادی شدن. گلدون روی میز جلوی مبل به یه طرف پرت شده بود. هرچند خیلی عجیب بود که نه شیشه روی میز و نه خود گلدون هیچ کدوم نشکسته بودن، در حالی که شکستنی بودن و باید obviously میشکستن. یه قفسه شراب هل داده شده بود که باعث شده بود یه لیوان شراب بیفته روی زمین و خورد شه. اما کاراگاه‌ها یکم جلوتر متوجه شدن به جای اینکه شیشه ها زمین باشن و روشون خون ریخته شده باشه، تیکه های شیشه روی رد خون افتاده بودن.
این نشون میده چی؟ نشون میده که لیوان بعد از اینکه دارلی تو آشپزخونه خونریزی کرده شکسته شده. خب همین حرف رو میشد درباره یه جارو برقی هم زد که به نظرم میرسید توی درگیری افتاده روی زمین، اما کاراگاه‌ها زیرش رد پاهای خونی و قطره‌های خون پیدا کردن. به علاوه یک خط واضح توی خون که نشون میداد جارو برقی رو تا اون نقطه غلتوندن و هل دادن. برای کاراگاه‌ها هر کدوم از این تناقض‌ها فقط و فقط میتونست به یک معنی باشه. کرایم سین دستکاری شده بود و قاتل از داخل خود خونه بود. خیلی عامیانه بخوام بگم یک اینساید جاب بود و نه یک حمله از بیرون خونه. وقتی که همه پلیس‌ها، کاراگاه‌ها به این نتیجه رسیدن، سریع دست به کار شدن تا کیس رو جمع و جور کنن. اوییدنس‌ها رو جمع‌آوری می‌کنن و به قول خودشون این کیس یکی از فشرده‌ترین و جامع‌ترین تحقیقاتی بود که تا اون زمان اداره پلیسشون به خودش دیده و انجام داده. بالاخره توی 18 جون 1996 پلیس با رسانه‌ها توی اخبار صحبت می‌کنه. میگه که ساسپکت مرد سفیدی بوده به گفته دارلی. داره میگه یک مرد سفیدی حمله کرده. اومده به خود دارلی حمله کرده و بچه‌هاش رو کشته. این توصیفیه که دارلی از ساسپکت داشته. اما چنین ساسپکتی اصلا وجود خارجی نداشته. حالا حواشی قراره از اینجا به بعد شروع شه. یکی از کسایی که طرفدار و حامی دارلی بود میگه که نه، من حرف پلیس رو قبول ندارم، دارلی بیگناهه. منظور پلیس اینه که دارلی این کارا رو انجام داده؟ نه، من هرگز فکر نمی کنم دارلی بتونه چنین کاری بکنه. من تا به حال ندیده بودم حتی دارلی بچه‌هاشو تنبیه کنه. تنبیه فیزیکی که بماند، حتی تنبیه کلامی، چه برسه به اینکه بخواد همچین کاری با بچه‌های خودش بکنه. و خب این رو هم در نظر بگیرید همسایه‌ها خیلی تو خونه این زوج رفت و آمد می‌کردن، یعنی یه جورایی زندگیشون زندگی خصوصی نبود و در خونه‌شون مدام به روی همه باز بود. فقط 12 روز بعد از مرگ بچه‌هاش دارلی به 2 اتهام قتل عمد دستگیر شد و بچه‌ها خبر دستگیریش مثل یک بمب توی نه تنها همون شهر بلکه شهرهای اطراف هم پیچید. جامعه‌ای که تا روز قبل داشتن با دارلی عزاداری می‌کردن الان شاک شده بودن، مات و مبهوت بودن و سعی می‌کردن از تصویر یک مادر عزادار سویچ کنن به یک قاتل متهم شده. اونم نه یک قاتل معمولی، قاتلی که جون 2 بچه‌های خودش رو گرفته. تمام همسایه‌هایی که دارلی و اون خانواده رو میشناختن و بچه‌هاشون یکسره تو خونه دارلی بازی می‌کردن، دور خونه این زوج جمع میشن، یه سری تابلو میزنن. توی این تابلوها بیگناهی دارلی رو نوشته بودن. داشتن فریاد میزدن جلوی رسانه‌ها که اشتباه می‌کنید، دارلی این حمله ها رو انجام نداده. خانواده و دوستاش جمع شده بودن و مطمئن بودن اون زنی که ما میشناسیم عمرن نمیتونه همچین کاری بکنه. ما نمیدونیم چرا پلیس همچین ادعایی داره، ولی 100% پلیس داره اشتباه میکنه. اونا گفتن که ما تمام قد از دارلی حمایت میکنیم و هنوز هم همون قدری دوستش داریم که تا قبل از این اتفاقات دوستش داشتیم. یکی از همسایه‌ها توی مصاحبه با رسانه‌ها میگه که من هنوز هم کاملا به دارلی اعتماد دارم و بچه‌هام رو کاملا میسپارم بهش. حتی اگر تمام پلیس‌ها بیان، همه شماها بیاید و منو متقاعد کنید که این زن گناهکاره و چنین قتلی انجام داده، من هنوز هم نمیتونم باور کنم دارلی اصلا کاراکتری نیست که بتونه به بچه‌ها، به کسی، به ویژه بچه‌ها آسیب بزنه. هرگز. با این حال همه این باور رو نداشتن و وقتی خبر دستگیری این مادر 26 ساله به خاطر قتل وحشیانه بچه‌های خودش پخش شد، رسانه‌ها چنگالشون رو کامل تو این کیس فرو کردن. ببینید داستانش مثل یه آتیشی که توی جنگل اتفاق میفته و همینجوری همه جا جلو میره. این مدلی داشت جلو میرفت و با خودش آبروی دارلی رو هم میسوزوند. همه چیز راجع به این زن داشت زیر سوال میرفت. همه جا پر از شایعه شده بود. همه چیشو قضاوت کردن. موهاش، ناخونش، بدنش، طرز حرف زدنش، طرز راه رفتنش، طرز گریه کردنش، طرز خندیدنش. انگار مردم دیگه هیچ کاری توی زندگیشون نداشتن جز این که دارلی رو سوژه کنن و راجع به شایعه درست کنن و قضاوتش کنن. این ترور شخصیتی انقدر وضعیتش بد شده بود، انقدر شدید شده بود که خیلی‌ها به دارلی کلی نیکنیم بد داده بودن. بدون هیچ مدرک خیلی خیلی محکمی داشتن اونو با یک مادری مقایسه می‌کردن که چند وقت پیش 2 از بچه‌هاش رو توی صندلی ماشین میشونه و ماشین رو پرت میکنه توی دریا و رودخونه و متاسفانه بچه‌هاش غرق میشن. ما این کیس رو کاور کردیم توی چنل. کیس شماره 101. اسپویلش نمی‌کنم برای اونایی که جدید هستن و این کیس رو ندیدن. حتما برید کیس رو تماشا کنید. ولی در این حد بهتون بگم که اون پرونده اون مادر که بچه‌هاش رو غرق کرد خیلی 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 توی دل مردم موند. باعث شد که خیلی عصبانی بشن، خیلی خشمگین باشن
واقعا تاثیر خیلی بدی روی واکنش عمومی داشت و الان داشتن اون کیس رو به دارلی ربط میدادن، در حالی که اگر کیس رو تماشا کنید یا اگر از قدیمی های چنل باشید آلردی میدونید که دارم راجع به کدوم کیس صحبت میکنم. مدارک بر علیه اون زن خیلی خیلی بیشتر بود و خیلی مشخص بود که اون زن یک جرمی انجام داده. کیس دارلی اونجوری نبود، اما خب واکنش ها به همون شدت بود از سمت مردم. ببینید اینجوری بود که خیلی قبلتر از این که حتی دادگاهی برای دارلی تشکیل بشه، اون کاملا به عنوان یک قاتل بیرحم تو ذهن مردم محکوم شده بود. حکمش هم واسه خودشون داده بودن، تموم شد و رفت. هسته اصلی این نفرت عمیق مردم از دارلی یک ویدیوی کوتاه بود که سر خاک دیون و دیمن گرفته شده بود. اونم فقط چند روز بعد از قتل، درست تو روز تولد دیون. تو این ویدیو دارلی سر قبر بچه‌هاش با کلی بادکنک و چیزای تزئینی و برفشادی وایساده، چیزایی که مخصوص تولده، با خنده و شادی هپی بردی میخونه، شادی میکنه، آدام سمیت جوه. و تو این ویدیو دارلی اصلا شبیه یک مادر عزاداری که همه انتظار داشتن نبود. داشت لبخند میزد، برای بچه‌هایی که از دست داده تولدت مبارک میخوند و وقتی خبرنگارا ازش پرسیدن که چرا تصمیم گرفتی اینجوری براشون جشن بگیری، گفت چون با وجود اینکه ما ناراحتیم که اونا دیگه تو این دنیا نیستن، هر کاری که از دستمون بر بیاد میکنیم تا بتونیم این روزای سخت رو بگذرونیم. و همین رفتار کافی بود تا مردم بهش برچسب قاتل بزنن. ذهنیت مردم کاملا شکل گرفته بود و فقط کافی بود که دادگاه شروع شه و یه سری چیزا رو توی دادگاه اثبات کنن. و حالا یکی از پربیننده ترین دادگاه های تاریخ تگزاس شروع میشه. بعد از اینکه دارلی رو دستگیر کردن، کل شهر، کل خبرنگارها، کل دوربینها این مدلی بودن که فقط و فقط روی این زن، روی این ماجرا و روی این دادگاه ها زوم کرده بودن. یعنی وقتی میگم هزاران نفر درگیر و پیگیر این کیس بودن، شاید دارم نامبر کمی میگم. مردم با ولع داشتن زندگی و گذشته دارلی رو کالبد کافی میکردن. و خب فراموش نکنیم دارلی و همسرش اون زمان جزو قشر پولدار بودن و یه چیزی رو صادقانه بگیم، مردم همیشه یک ابسشن نفرت انگیزی با آدم‌های پولدار دارن. یعنی شاید اگر این خانواده خیلی پولدار نبودن، ریاکشن مردم اینجوری نبود. آدما رفته بودن سراغ هر جزئیاتی که میتونستن پیدا کنن، از خونه لاکچریش گرفته تا تمام هزینه‌هایی که توی زندگیش انجام داده، تا لباس‌هایی که میپوشیده، تا هزینه‌هایی که برای خودش میکرده. یعنی قشنگ داشتن این جزئیاتو میبلعیدن دیگه. اما خیلی های دیگه هم بودن که این کیس رو دنبال میکردن و معتقد بودن که ما نباید الان تصمیم نهایی بگیریم. حکم نهایی که دارید میدید این زن 100% قاتل اشتباهه. مدارک هنوز اونقدر کافی نیست که بتونیم این زن رو متهم بدونیم. خب به خاطر تمام این اتفاقا نمیشد که همزمان یک دادگاه عادلانه برای دارلی توی اون شهر و منطقه برگزار کرد. برای همین توی سپتامبر سال 96 وکلای دارلی درخواست دادن که باید دادگاهش جای دیگه‌ای برگزار شه تا از این جوی که آلردی براش درست شده دوری کنن، فرار کنن. اما خب این درخواست هم خیلی مورد انتقاد قرار گرفت، به خاطر اینکه گفتن اگر ما کیس رو ببریم توی یک شهر دیگه، یک دادگاهی که داخل شهر کوچیک‌تر، محافظه‌کارتره، باعث میشه که هیئت منصفه بیان به نفع دارلی رأی بدن. میدونید یه حالتی که انگار همه مطمئن بودن که دارلی باید محکوم بشه. این در حالیه که هنوز دادگاه‌ها شروع نشده، هنوز مدارک ارائه نشده، هنوز دارلی حق دفاع کردن از خودش رو پیدا نکرده. وضعیت انقدر بد بود که این خانواده مجبور شدن خونه رو کامل رهن بذارن تا بتونن از پس هزینه‌های وکیل بر بیان. اما میرن سراغ یک وکیل واقعا کله گنده، یه وکیلی که توی تگزاس حسابی معروف بود، کارش واقعا عالی بود و اکثر کیس هاش رو برنده شده بود. درین که به بیگناهی دارلی ایمان 100% داشت، برای اینکه کار رو تکمیل کنه یک کارآگاه خصوصی هم استخدام کرد. این کارآگاه خصوصی یک کارآگاه معمولی نبود، یک مأمور سابق FBI بود و اومد چیزایی رو بررسی کنه که درین باور داشت پلیس نادیده گرفته، پلیس سرسری ازشون رد شده و همسرش دارلی مقصر نیست و مهاجم کس دیگه‌ای بوده و الان آزادانه داره واسه خودش میچرخه. خب با یه تیم واقعا پرستاره و البته خیلی گرون، این خانواده امیدوار بودن که دارلی بعد از دادگاه‌ها بتونه به عنوان یک زن آزاد برگرده بیرون. جوری توی 6 جنوری 97 وارد شد. دادگاه آماده بود تا حرف‌ها و صحبت‌های هر دو طرف رو گوش بده. طبق معمول اول دادستانی حرف‌های خودش رو زد و دارلی رو اینجوری معرفی کرد: یک زن خودخواه، یک زن مادیگرا و در واقع زنی که اونقدر سنگدله
که خیلی راحت 2 بچه خودش رو به قتل رسونده. حالا شما حساب کنید دادگاه اینجوری شروع شده. در حالی که وکلای مدافع خیلی زود دفاعیه خودشون رو شروع کردن و از هیئت منصفه خواستن که دارلی رو اینجوری ببینن. میگن که دارلی یک مادر آمریکایی بود، درست مثل خیلی از مادرهای آمریکایی دیگه. دارلی بی‌نقص نبود، مثل خیلی از آدم‌ها، در واقع مثل همه آدم‌ها که ما هیچ کدوممون بی‌نقص نیستیم. دارلی هیچ وقت نگفتش که بی‌نقصه. هیچ کس هم قرار نیست بگه که اون عیب و ایراد نداشته. اصلا مگه آدمی تو دنیا داریم که بدون عیب و ایراد باشه؟ اما توصیف کردنش، تبدیل کردنش به یک قاتل روانی واقعا چیزی نیست که با شواهد و مدارک توی کرایم سین بشه اثبات کرد و جور در بیاد. این دادگاه تقریباً چندین هفته طول کشید و حکم نهایی حدود 1 ماه بعد صادر شد. تو این مدت 10 کارشناس، پلیس آفیسر، دوست، اعضای خانواده، همسایه‌ها همه اومدن که یا از دارلی دفاع کنن یا بر علیه شهادت بدن. و ببینید ما داریم از یک عالمه سند و مدرک صحبت میکنیم، صدها صفحه سند، متنهای خیلی خیلی طولانی آماده شده توی دادگاه، مدارک مختلف و واقعیت خیلی سخت بود که تمام اینها رو در آن واحد بشه بررسی کرد و روشون یک قضاوت کاملا بی‌طرف و منطقی داد. توی دادگاه سعی کردن همه چیز رو از ابتدا بررسی کنن. اولین چیزی که رفتن سراغش این بود که قاتل چجوری وارد خونه شده. گفتیم که پلیس تنها مدرکی که داشت ورود به زور از یک پنجره بود که توریش با یک چاقو پاره شده و این پارگی، سوراخی که توی این توری ایجاد شده بود، اندازه‌ای بود که یک آدم بالغ کامل بتونه از داخلش رد شه. و تیم دادستانی اینجا نظرش چی بود؟ میگفتن که دارلی خودش این پارگی رو توی پنجره و توری به وجود آورد و ایجاد کرده. این کارو کرده تا صحنه ورود رو غیر قانونی بازسازی کنه. میگن که اگر یک غریبه‌ای از بیرون میخواست وارد شه و از بیرون این توری و پنجره رو باز کرده بود، توری رو پاره کرده بود، باید نشونه‌ای از به هم ریختگی هم توی اون محیط و اطرافش بود که نبود. اشاره میکنن به اون لایه گرد و خاکی که اونجا وجود داشت. میگن مگه میشه یه نفر از همچین جایی رد شه و به گرد و خاک نخوره؟ اما فقط این موضوع گرد و خاک نبود. یه مقدار خاکپوش هم سمت راست پنجره بود که اونم به طور کامل دست نخورده باقی مونده بود. خب دویدن از روی اون خاکپوشا میتونه سریع‌ترین مسیر فرار قاتل بعد از ترک صحنه باشه، مگر اینکه از قصد چندین متر راهش رو کج کرده باشه تا از روشون رد نشه. آیا واقعا یه قاتل در حالی که داره از کرایم سین به اون وحشتناکی فرار میکنه ثانیه‌های ارزشمندش رو هدر میده تا پاش روی خاکپوشان نذاره؟ ممکنه منطقی باشه، ممکنه اصلا نباشه. از این نظر که قاتل نمیاد وقت خودش رو تلف کنه و هر ثانیه توی همچین اتفاقهایی براش با ارزشه. از طرف دیگه قاتل میتونسته اونقدر باهوش باشه که بفهمه اگر پاشو روی اون خاک و گل و اینا بذاره اثر رد کفشش رو خیلی راحت باقی گذاشته و پلیس‌ها راحت‌تر میتونن بهش برسن. اما کارشناس صحنه جرم 100% مطمئن بود و داشت اینو توی دادگاه شهادت میداد که دلیل اینکه ما رد پایی از قاتل نمیبینیم توی اون خاکپوش‌ها اینه که قاتل هرگز اصلا از اونجا خارج نشده، چون قاتل توی خونه بوده. از اون طرف پلیسا میگفتن چرا اصلا مهاجم باید توری رو پاره کنه وقتی میتونست خیلی راحت توری رو در بیاره و بذاره اونور. اما ماجرا فقط به محیط پنجره و اطرافش ختم نمیشد. با بررسی بیشتر توی خونه، کارشناسای فیبر میکروسکوپی پیدا کردن که به یکی از چاقوهای توی جا چاقویی آشپزخونه چسبیده بود. این فیبر یه جنس خاصی داشت که به طور تقریبی با جنس توری پنجره مو نمیزد. این موضوع حداقل برای کاراگاه‌ها به این معنا بود که چاقویی که برای پاره کردن توری پنجره استفاده شده از تو آشپزخونه خود همین خانواده اومده. از نظر اونا این نشون میداد که ورود غیرقانونی صحنه سازی بوده، اونم نه توسط یه غریبه بلکه توسط خود دارلی. حالا شواهدی که درباره پنجره وجود داشت وقتی توسط تیم دادستانی توصیف میشد خیلی محکوم کننده به نظر میرسید obviously. اما بریم ببینیم وکلا چی گفتن. وکلای مدافع برداشت متفاوتی از این موضوع داشتن. به گفته اونا دست نخورده موندن گرد و خاک روی لبه پنجره خیلی راحت با این حقیقت قابل توضیحه که پنجره اونقدر به زمین نزدیک بوده که یه مزاحم میتونسته به سادگی و بدون اینکه نیازی باشه به لبه پنجره دست بزنه ازش رد شده و اومده داخل خونه. توی عکس‌ها هم مشخصه ارتفاع پنجره اونقدر زیاد نیست.
حتی برای اون محکوم کننده ترین مدرکی که پیدا کردن، یعنی اون فیبر روی چاقو، هم وکلا دلیل داشتن. میگن که فیبرها به صورت ذاتی بسیار سبکن، وزن واقعا کمی دارن و این باعث میشه که خیلی راحت از یک جا به یک جای دیگه، از یک شیء به یک شیء دیگه منتقل بشن. با در نظر گرفتن اینکه فقط یه دونه فیبر سالم روی چاقو پیدا شده بود و نه بیشتر، تیم دفاع میگه کاراگاه‌ها وقتی داشتن برای پیدا کردن اثر انگشت گردگیری میکردن، خب اول چیکار کردن؟ اول پنجره رو گردگیری کردن، بعد رفتن سراغ جا چاقویی. پس چه اتفاقی افتاده؟ ممکنه موقع گردگیری پنجره برای پیدا کردن اثر انگشت یه فیبر به برس چسبیده باشه و وقتی بعدش رفتن سراغ جا چاقویی منتقل شده باشه به اون جا چاقوییه. خب این توضیح محکمی بود، توضیح واقعا مفیدی بود. اونجوری نبود که بگیم فقط با این حرف دیگه دارلی رو کسی به چشم گناهکار نگاه نمی‌کنه، اما اونقدر محکم بود که حرف‌های دادستانی رو زیر شک و ابهام ببره. البته دادستانی فقط به مدارک فیزیکی که توی کرایم سین و این ور اون ور پیدا کرده بودن تکیه نمی‌کنه، بلکه به چیزهای دیگه هم به قولی آویزون میشه تا بتونه دارلی رو بیشتر و بیشتر گناهکار نشون بده. در طول دادگاه دادستانی بسیار زیاد داشت روی این موضوع مانور میداد که دارلی مشکل ابراز احساسات داره. در واقع خیلی آدم بی احساسیه. پس آدمی که انقدر بی احساسه کاملا ابیلیتی اینو داره که بچه‌های خودش رو هم به قتل برسونه. مطرح کردن این استدلال کار سختی نبود، چون رسانه‌ها و دوربین‌های خبری از همون زمان ترخیص دارلی از بیمارستان همه حرکاتش رو ثبت کرده بودن و خب تمام این ویدیوها توی کل کشور پخش شده بود. در نتیجه به هر کس این اجازه داده شده بود که بشه یک کارشناس خانگی و درباره رفتار دارلی بدون هیچ تخصصی یا بدون شناختی از گذشته دارلی، از خود شخصیتش، نظر بده، قضاوتش کنه. حتی یک عالمه حرف و حدیث راجع به اون تماس 911 دارلی به وجود اومد. بعضیا گفتن توی اون تماس اصلا همکاری نمی‌کرده. میگن که وقتی اپراتور تلاش داشت تا ازش اطلاعات بگیره، دارلی اصلا درست حسابی اطلاعات نمیداد، فقط جیغ میزد، فریاد میزد، همکاری و همراهی نمیکرد. بقیه هم به اون موضوع فینگرپرینت اشاره کردن که دارلی خودش توی تماس 911 به اپراتور گفته بودش که من این چاقو رو برداشتم گذاشتم. یعنی این مدلی بودن که مخصوصاً به اون موضوع اشاره کرده که اگر بعدها اثر انگشتش رو پیدا کردن بگه من که تو تماس 911 گفته بودم. اتفاقاً تیم دادستانی هم داشت روی همین موضوع به شدت مانور میداد. توی دادگاه میگه که دارلی به جای اینکه نگران وضعیت بچه‌هاش باشه، توی تماس داشت میگفت من به چاقو دست زدم، نگران مدارکی بود که ممکنه توی کرایم سین پیدا شه. اما واقعیت اینه که واکنش هر آدمی توی چنین شرایط بحرانی واقعاً متفاوته و ما اینو توی کیس های جنایی تا الان خیلی زیاد با هم دیدیم و بررسی کردیم. همه آدم ها نمیتونن یک نوع واکنش یکسان رو نشون بدن. بعضی ها واقعا مجرم نیستن، اما توی چنین لحظه های بحرانی اون مغزشون، لاجیکشون میاد وسط و سعی میکنن که تا جایی که میتونن منطقی توی اون لحظه بحرانی فکر کنن. بعضی ها هم کاملا مجرمن، اما جوری گریه و زاری میکنن و داد و بیداد میکنن، جوری خودشونو بیگناه نشون میدن که تا ماها پرونده رو عوض میکنن. ما نمیدونیم دارلی جزو کدوم دسته است، اما تنها چیزی که 100% راجبش میتونیم مطمئن باشیم اینه که واکنش آدم‌ها توی شرایط بحرانی همیشه منطقی و یکسان نیست. اما بیایید دوباره برگردیم به ادعاهای مربوط به بی احساس بودن دارلی که همونجا تموم نشد. اولین پلیس آفیسری که رسیده بود توی صحنه میاد تو دادگاه تا شهادت بده و میگه که وقتی من رسیدم دارلی همونجا وایساده بود و وقتی که من بهش گفتم بیا کمکم کن زخمای دیمن رو فشار بدیم، همینجوری وایساده بود نگاه میکرد و نیومده بود کمکم کنه. از اون پلیس میپرسن که فکر میکنی توی اون شرایط وضعیتش جوری بود دارلی که بتونه به بچهش کمک کنه، به تو و بچه کمک کنه؟ و اون پلیس آفیسر میگه که آره میتونست. به نظر من دارلی اونقدر هوشیار بود که بدون توی خونه داره چه اتفاقهایی میفته. دادستانی هم روی این موضوع مانور میده. میگه کسی که توی تماس 911 اونقدر حواسش بوده که اثر انگشتش روی چاقو مونده و این موضوع رو مطرح کرده، حتما میتونست از بچه‌ش هم مراقبت کنه. میتونسته توی شرایط بحرانی هم بیاد و دستشو بذاره روی مثلا زخم بچه رو خون، جلوی خونریزی رو بگیره. اما خب باز هم من باید اینجا یک پرانتز باز کنم. آدم‌ها متفاوتن. هدفم این نیست که
از دارلی دفاع کنم و به هیچ عنوان. من فقط دارم تفاوت رفتار و کاراکترها رو بهتون میگم، چون ما باید بدون قضاوت به همه چیز نگاه کنیم. مثلا من خودم وقتی یک غریبه‌ای براش یک اتفاقی بیفته خیلی راحت میتونم بهش کمک کنم، حتی اگر اون اتفاق شامل کلی خون و خونریزی و صحنه دلخراش باشه. اما وقتی راجب یک کسیه که دوستش دارم، راجب پتمه، راجب افرادیه که دوستشون دارم، اصلا انگار فریز میشم. و شاید این اتفاق برای دارلی هم افتاده بود. هوشیار بود، حالش به طور کلی خوب بود، اما فریز شده بود، نمیتونست بره و دستش رو روی بدن بچه 5-6 سالش بذاره و جلوی خونریزیش رو بگیره. یا شاید همون جوری که دادستان میگه واقعا خیلی بی احساس بود. اون پلیس که اومده بود شهادت بده بر علیه دارلی به یک موضوع دیگه هم اشاره میکنه. میگه که وقتی امدادگرها داشتن دیمن رو از خونه میبردن بیرون، دارلی حتی یک بار هم نپرسید که حال دیمن چطوره و دارن کجا میبرنش. تو بیمارستان هم پرستارها شهادت دادن که دارلی با یک حالت کاملا بیروحی حرف میزده و خیلی توی خودش بوده و اصلا احساسات نشون نمیداده، که باز هم ما نباید فراموش کنیم که دارلی چه شبی رو گذرونده. نمیدونم پرستارا توقع داشتن بشکن بزنه و برقصه روی تخت، اما اینا تنها چیزهایی نبود که اومد وسط. برای دادستانی و هیئت منصفه یه چیز دیگه هم خیلی مهم بود، یه چیزی که شاید میشه گفت سرنوشت ساز بود برای این پرونده، یعنی همون ویدیوی اسپری برف شادی و تولد و چیزایی که عقب‌تر تعریف کردی. ببینید این ویدیو توی همه کانال‌های خبری دست به دست شد، تمام جزئیاتش مورد بررسی و نقد قرار گرفت. اون تشریفاتی که میگفتن عجیبه، این همه بادکنک، بنرای تولدت مبارک، دارلی که با لبخند در حالی که آدم اسمیت جوید روی سنگ قبر بچه‌هاش برف شادی میپاشید. و واکنش مردم و واکنش دادستانی و واکنش هیئت منصفه روی این تصویری که از دارلی داشت ساخته میشد واقعا شدید بود. اما وکلای مدافع خیلی زود اومدن و یک چیزی رو به هیئت منصفه یادآوری کردن. گفتن این اتفاقهایی که افتاده و این رفتاری که دارلی داشت اون روز سر تولد برای بچه‌هاش نشون میداد مال زنیه که تازه 2 از بچه‌های خردسالش رو از دست داده. تازه قتل 2 از بچه‌های خودش رو تو خونه خودش با اون همه خونریزی دیده، با چشم دیده. زنی که احتمال خیلی زیاد ضربه روانی شدید خورده و هنوز که هنوزه توی شاک بوده. تیم وکلا میگن ما کی هستیم که قضاوت کنیم آدم‌ها چطوری باید عزاداری کنن و چطوری نباید عزاداری کنن. وکلای مدافع چند تا شاهدم آوردن که بعد از مرگ بچه‌ها با دارلی در ارتباط بودن و این شاهدها میگن که دارلی توی برخوردهای با ما کاملا مشخص بود که عزاداره. شماها دارید یک ویدیوی چند ثانیه‌ای رو از دارلی می‌بینید و بر اساس همون دارید قضاوتش می‌کنید، اما ما چندین ساعت و چندین روز باهاش بودیم. اون واقعا عزادار بود و این شاهدها تعدادشون هم کم نبود. چند تا از همسایه‌ها بودن، کشیش محلشون بود، چند تا از دوستای دارلی بودن و خیلی های دیگه اومدن و گفتن که ما با چشم خودمون دیدیم دارلی داره به شکل مناسبی سوگواری میکنه، گریه میکنه، حالش بده، نیاز به خواب داره، نمیتونه درست حرف بزنه، آشفته از پریشونه. فقط متاسفانه دوربینی وجود نداشت که ازش فیلم بگیریم. اما خب همیشه یه سری‌ها هستن که با همه چیز مخالفت کنن و این آدم‌ها اومدن و این شهادت‌ها رو رد کردن. گفتن این شهادت‌ها از سمت کسایی داده شده که دوست دارلیان، دوستش دارن، میشناسنش. معلومه که نمیخوان علیهش شهادت بدن، معلومه که راجبش خوب صحبت میکنن. برای همین وکلای مدافع همینجا استاپ نکرد، رفت سراغ یادداشت یه سری پرستارها اون شب توی بیمارستان. این یادداشت‌ها رو وارد کیس کردن و توی این یادداشت‌ها چندین مورد وجود داشت که اونا ثبت کرده بودن دارلی داره گریه میکنه و به وضوح ناراحته و خیلی احساساتی شده. پس این با اون شهادت هایی که دادستانی یه سریا رو آورده بود و میگفت برگشتن گفتن دارلی بی حالت بیروح داشته و بسیار بی احساس بوده، خیلی توی تضاده. حالا در کنار شواهد فیزیکی داخل خونه و بررسی وضعیت روانی دارلی، تیم دادستانی آماده بود تا یکی دیگه از مدارک گناهکار بودن دارلی رو که روی بدن خودش پیدا شده بود زیر سوال ببره. یعنی چی؟ یعنی زخمای دارلی. با توجه به اینکه هر دو پسر اونقدر وحشیانه و عمیق چاقو خورده بودن، جوری که چاقو از اون طرف بدنشون زده بود بیرون، میگن که چرا زخمای دارلی انقدر سطحی بوده؟ چرا قاتل همون میزان زوری که برای کشتن 2 بچه استفاده کرده
کرده رو برای دارلی به کار نبرده. تیم دادستانی میگه دلیلش اینه که به هیچ وجه قاتلی در کار نبوده، مهاجم بیرون از خونه‌ای در کار نبوده. دارلی بعد از چاقو زدن و کشتن هر دو تا پسرش چاقو رو سمت خودش میگیره، نه برای اینکه بخواد خودش رو بکشه، فقط برای اینکه به اندازه خودش رو زخمی کنه که پلیس بتونه باور کنه که اون هم یک قربانی بوده و این حمله توسط کس دیگه ای انجام شده. شواهدشون هم به این ترتیب بود. اولین نکته اصلی که دادستانی مطرح کرد شدت بریدگی‌های دارلی بود. اگه یادتون باشه جراحی که موقع رسیدگی دارلی به بیمارستان اونو درمان می‌کرد، زخم‌های دارلی رو سطحی از نظر پزشکی توصیف کرد و گفتش که با بقیه زخم‌های دفاعی که تو طول دوره کاریش دیده همخوانی نداره. جدا از زخم‌های ظاهریش که تمرکز اصلی توی شب قتل‌ها بود، متوجه شدن که روی هر دو تا دست دارلی کبودی‌های شدید و گسترده‌ای هم وجود داره، اما این کبودی‌ها تو زمان بستری بودنش تو بیمارستان ثبت نشده بودن، چون به گفته پرستارا اون زمان هیچ کبودی روی دستش نبوده. چند تا از پرستارایی که صبح روز 6 جولای دارلی رو درمان کرده بودن توی شهادتشون گفتن که ما کبودی‌هایی رو روی دستای دارلی دیدیم که موقع عکس برداری نبود، یا حتی موقعی که همون اول مراجعه کرده بود به بیمارستان. حتی دارلی هم هیچ نشونه‌ای از درد یا ناراحتی توی اون قسمت‌ها از خودش نشون نمیداد. در واقع این کبودی‌ها موقعی که دارلی داشت از بیمارستان خارج می‌شد و بیمارستان رو ترک می‌کرد روی بدن و دستش ظاهر شده بود که باعث شد خیلیا به این فکر کنن که دارلی در طولی که بیمارستان بوده به خودش آسیب زده و خودش رو کبود کرده، برای این که بتونه داستان مورد حمله واقع شدنش رو بیشتر و بیشتر طبیعی کنه. اما بازم من باید یک نکته پزشکی بگم. بدن با بدن توی بهبود زخم یا کبودی یا حتی نشون داده شدن کبودی متفاوته. من پزشک نیستم، ولی بر اساس تجربه شخصی خودم، تجربه‌ای که تو بدن بقیه دیدم و همینطور چیزهایی که سرچ زدم، میدونم که خیلی ها بعضی وقتا کبودیاشون همون لحظه تو بدن نشون داده میشه. بعضی ها یکی دو روز بعد میزان کبودیشون شدت میگیره. اما فقط نوع زخما مسئله نبود. دارلی تو هیچ کدوم از شهادت‌هاش به طور دقیق نگفته بود که زخمی شدنش دقیقاً کی و کجا اتفاق افتاده. تیم دادستانی هم از همین عدم قطعیت استفاده کرد تا نظریه خودش رو مطرح کنه. میگه که دارلی بعد از قتل با استفاده از چاقو گردن و دست خودش رو توی سینک ظرفشویی بریده تا خودش رو زخمی کنه، بعدش هم سینک رو شسته و خب مدارکی هم داشتن برای اثبات کردن این نظریه. مدارکی که شامل پاشش خون پیدا شده روی سینک بود، همون سینکی که به طرز خیلی مشکوکی تمیز شده بود، شسته شده بود و به گفته کارشناس‌ها قطره‌های خونی که اونجا رو زمین ریخته بود نشون میداد که یک نفر اونجا ثابت وایساده و یه جوری خون ریزی کرده، حالتی که انگار دارلی برای مدتی اونجا وایساده بود، خودش رو میبره، به خودش آسیب میزنه، خونش شکه میکنه و بعد میره بقیه کارا. میگن حالت این نبوده که دارلی جوری زخمی شده بود و داشت خون ریزی میکرد که دنبال قاتل باشه یا قاتل دنبال اون باشه. اما خب باز وکلای مدافع نظریه دیگه ای داشتن. یه دکتری میارن، این دکتر هم خیلی خبره بود و توی دادگاه شهادت میده. میگه اتفاقا زخم هایی که روی بدن دارلی هست کاملا شبیه زخم های دفاعیه و میگه خیلی بعیده که یک نفر، دارلی یا هر کس دیگه، چنین زخم هایی رو خودش برای خودش به وجود بیاره. حالا چرا؟ میگه مهمترین بخش حرفم زخمی که رو گردن دارلی اتفاق افتاده. اون زخم واقعا نگران کننده بود و عمیق بود. عمیق از این نظر که به یکی از اصلی ترین شریان‌هاش نزدیک شده بود. چرا یک نفر اگر بخواد فقط صحنه سازی کنه باید روی گردن خودش چنین ریسکی رو انجام بده؟ اون دکتر خیلی علمی این موضوع رو نشون میده توی دادگاه که فقط یک کم اگر این زخم عمیق‌تر بود کاملا رگ گردنش پاره شده بود. به علاوه یک موضوع مهم دیگه، هر دو تا زخم اصلی، یعنی زخم روی دست و شونش هم سمت راست بدنش بود و دارلی راست دسته، یعنی اگر این زخما رو خودش برای خودش به وجود آورده و رو بدنش وارد کرده باید با دست چپش این کار رو انجام میداد و ما میدونیم تو اکثر کیس ها این کار سخته. معمولا طرف اگر بخواد به خودش آسیبی وارد کنه و راست دست باشه با دست راستش تو قسمت چپ بدنش این آسیب رو وارد میکنه. حالا من نمیدونم زاویه دوربین چجوریه، این الان سمت راست منه، این چپ منه. اگه برای شما برعکس شد بدونید که دوربین داره برعکس نشون میده، ولی منظورم رو گرفتید. از اون دکتر میپرسن آیا میتونسته این زخم ها رو با دست راست خودش روی مابقی دستش و اینا به وجود بیاره؟ دکتر میگه بله،
اما زاویه‌اش خیلی بی‌دقت تر از این چیزی میشد که شما الان دارید میبینید. حتی میتونست براش خیلی خطرناکتر باشه و ریسک کار رو بیشتر و بیشتر میبرد بالا. پس نه، این زخم‌ها با دست راستش به وجود نیومده روی بدنش. حتی وکلای مدافع چند تا شاهد رو توی دادگاه آوردن که راجع به اون کبودی‌ها نظر بدن. یکی از دوستای دالی میگه که من کاملا یادمه وقتی رفتم بیمارستان ملاقات دالی کبودی‌ها روی دستاش بود. من با چشمای خودم تمام این کبودی‌ها رو دیدم. شماها چجوری میگید فقط موقع خروج این کبودی‌ها به وجود اومده؟ حتی کارشناس پزشکی تیم دفاع هم میگه با بررسی عکس‌های کبودی‌ها و رنگشون کبودی‌های روی دست دالی قطعاً میتونه توی همون شب در جریان حمله ایجاد شده باشه و با زخم‌های دفاعی ناشی از یک درگیری کاملاً مطابقت دارن. یکی از اولین نگرانی‌های پلیس در واقع ریشه شکشون به دالی تناقض‌های زیادی بود که توی داستانش پیدا کردن. خیلی پیش اومد که دالی داستانش رو عوض می‌کرد، حرفای خودش رو زیر سوال می‌برد و نکات کلیدی اتفاقات اون شب رو تغییر میداد و حرف دیگه‌ای میزد. مثلا روایتش از کل اتفاقاتی که به وجود اومده بود و توصیفش از قتل مدام در حال تغییر بود. تو اظهارات اولیه‌اش گفته بودش که مزاحم رو دیده که داره دور میشه و دنبال اون مزاحم میکنه تا زمانی که مزاحم میره بیرون، اما توی سری نسخه های دیگه میگه از خواب پریدم و دیدم که یک نفر افتاده روم و باهاش درگیر شدم. به علاوه هیچ وقت به طور دقیق مشخص نکرد که این درگیری دقیقاً کجا اتفاق افتاده و خب همین باعث شد حتی به این هم شک کنن که آیا اصلا درگیری در کار بوده یا نه. یه سریا براشون این سوال پیش اومده بود که دالی چطوری تونسته موقعی که بچه‌هاش دارن انقدر وحشیانه چاقو میخورن واسه خودش راحت گرفته باشه خوابیده باشه. اما خب تناقض‌های عجیب و پیچیده این کیس همینجا تموم نشد و بریم سراغ یکی دیگه از مسائلی که توی کرایم سین خیلی بحث برانگیز بود تو دادگاه. پلیسا موقع ورود یه میز جلوی مبل رو دیدن که یه شیشه‌ای هم داشت و این شیشه‌اش نشکسته بود. گفتیم یه گلدون هم افتاده بود، یا آباژور هم کج شده بود، اما هیچ کدوم از این وسایل آسیب‌های جدی ندیده بودن. در جریان درگیری انگار یه قفسه شراب هل داده شده بود که باعث شکستن یک لیوان شده. یه جارو برقی هم چپه شده بود. اینا رو ما عقب‌تر گفتیم. با این حال زیر هر دوی اینا خون پیدا شده بود و نه روشون. گرفتید پوینتو؟ اگه دالی همونطور که ادعا می‌کرد داشت خون ریزی می‌کرد و دنبال مهاجم می‌دوید، باید روی لوازم خون می‌ریخت و نه زیر لوازم. کاراگاه‌ها به اون ردای خونی که پیدا شده بود اشاره می‌کنن و میگن که ببینید جارو برقی رو یکی جابجا کرده. جارو برقی رو یکی برده از یه جایی گذاشته به یک جای دیگه. در واقع میگن خیلی از لوازم توی کرایم سین استیجد شده. دادستان میگه که دالی بعد از کشتن بچه‌هاش صحنه جرم رو قبل از زنگ زدن به 911 دستکاری کرده تا قتل و بندازه گردن یک مزاحم خیالی مرموز و کسی که حتی نمیتونسته خیلی خوب برای پلیس توصیفش کنه که کی بوده. خب این ادعای دادستانی واقعا سخت بود برای رد کردن، اما تیم دفاع هم داشت بهترین تلاش خودش رو میکرد. کارشناس خودشونو میارن و اون کارشناس گفتیم یک کارآگاه سابق FBI بود. میاد تمام ادعاهای مربوط به دستکاری کرایم سین رو بررسی میکنه و میگه که شهادت دالی نشون دهنده کسی نیست که کرایم سین رو دستکاری کرده باشه. منظورش چیه؟ میگه که وقتی اون شب و بعدش و بعدترش با دالی بارها صحبت کردیم، دالی هیچ اشاره‌ای به موضوع کرایم سین و اینجور چیزا نکرده توی صحبتاش. درسته؟ وقتی یک مجرم خودش یه چیزی رو، یک کرایم سین رو استیجد میکنه، خیلی ذوق و شوق داره که راجبش صحبت کنه، چون توی ناخودآگاهش به این کار به چشم یک اثر هنری نگاه میکنه. چون مجرم این کارو کرده، صحنه سازی کرده که پلیس رو گول بزنه و خب پلیس هم داره گول میخوره. مگه میشه دلش نخواد کردیت بگیره بابت این کار؟ به طور طبیعی دوست داره که با پلیس راجب این موضوع صحبت کنه، دوست داره که ببینه بقیه پلیس ها شاهکارش رو دیدن. اما دالی این کارو نکرد. دالی هرگز با پلیس راجب کرایم سین و اینجور چیزا صحبت نکرد. فقط سوالایی رو جواب میداد که پلیسا داشتن میپرسیدن. در مورد عوض شدن داستانش از اتفاقهایی هم که اون شب افتاده بود، یک روانشناسی میارن. این روانشناس هم کارش خیلی خوب بود و میگه که در واقع این روانشناس دالی رو چند ساعت بعد از اتفاقی که افتاده بود معاینه کرده بود. میگه که احتمال زیاد دالی دچار فراموشی ناشی از تراما شده. خیلی از آدم‌ها وقتی با یک اتفاق واقعا وحشتناک روبرو میشن، یک حاله‌ای از اون اتفاقات توی ذهنشون میمونه. این یک مدل از سیستم دفاعی بدن ماست. مغز میاد اتفاقات رو کم رنگ میکنه توی ذهن ما به خاطر اینکه آسیب کمتری ببینیم. چون اگر پیکچر خیلی کلیر باشه، ما هی میخوایم اوور اند اوور بهش فکر کنیم و اذیت میشیم.
پس مغز میاد یک بخش زیادی از اون حافظه رو پاک میکنه. برای همین احتمالاً داستان دارلی راجع به اتفاقاتی که اون شب افتاده بود هی عوض میشه. بجز این تیم دفاع یک کار دیگه هم میکنن. میان یادداشت‌های پلیس هایی که اون شب اومده بودن توی کرایم سین رو کاملا زیر سوال میبرن. در واقع میان میگن یه سریاتون اصلا یادداشت بر نداشتین. یادداشتاتون کو؟ و این درست بود. اکثر پلیس هایی که رسیده بودن اون شب اونجا اصلا یادداشت بر نداشته بودن و شهادت هایی که توی دادگاه داشتن میدادن بر اساس حافظه‌ای بود که داشتن و نه یادداشت‌هاشون. در حالی که ما میدونیم پلیس ها باید همه چیز رو نوت برداری کنن توی همچین شرایطی. این پرسش و پاسخی که تیم دفاع با پلیس هایی که اون شب اومده بودن توی دادگاه انقدر تکراری میشه که دیگه قاضی هم کلافه میشه و میگه که اوکی واضحه، اوکی ما فهمیدیم پلیسا یادداشت بر نداشتن، ول کنید. اما بچه‌ها اینجا رو داشته باشید، یکی از مهمترین مدارکی که تیم دفاع توی دادگاه ارائه میده یک لنگ جوراب بود که 70 متر پایین‌تر از خونه توی خیابون افتاده بود. روی این جوراب کاراگاه‌ها خون هر دوتا بچه یعنی دیمن و دون رو پیدا کردن و این کشف یک گره خیلی بزرگ توی استدلال‌های دادستانی میندازه. چرا؟ چون کل خط زمانی ماجرا رو زیر سوال میبره. طبق گفته دادستانی دارلی بعد از کشتن بچه‌هاش اون زخم‌های سطحی رو تو خودش روی خودش وارد کرده، صحنه رو چیده، بعد به 911 زنگ زده و تا وقتی پلیس و امدادگرها برسن پشت خط مونده بود. اوکی، این خط زمانیه که دادستانی داره میگه اتفاق افتاده. اما با اضافه شدن این مدرک، این جوراب، کل این خط زمانی زیر سوال میره. به گفته تمام کارشناس ها توی این کیس، دیمن بعد از چاقو خوردن توی بیشترین حالت میتونسته 9 دقیقه با اون زخما زنده بمونه تا موقعی که جونش رو از دست بده. اگه از لحظه‌ای که دیمن چاقو خورده شروع کنیم و با مرگش توی بیشترین زمان ممکن یعنی 9 دقیقه بعد تمومش کنیم، 6 دقیقه از این زمان با تماس 911 پر میشه و امدادگرها هم تو کمتر از 2 دقیقه بعد از قطع شدن تماس رسیدن و دیدن دیمن هنوز زنده است. اوکی، امیدوارم تا اینجا واضح بهتون گفته باشم. حالا ادامه. با در نظر گرفتن همه اینا یعنی دارلی در نهایت فقط 2 دقیقه، دقت کنید، فقط 2 دقیقه وقت داشته تا خون هر دو تا پسر رو روی جوراب بماله، 70 متر توی خیابون بدوه، جورابو بندازه یه جا تو خیابون، 70 متر دوباره بره سمت خونه، خودش رو زخمی کنه، صحنه جرم رو بچینه به هم بریزه، سینک رو بشوره و تازه بعدش به 911 زنگ بزنه. و برای اینکه این مسیر رو بهتر درک کنید، 70 متر مسیر کمی نیست، واقعا مسافت کمی نیست و انجام دادن همه این کارا، طی کردن 70 متر تمام این کارا، اونم فقط تو 2 دقیقه، یه چورایی غیر ممکنه. برای خیلیا پیدا شدن این لنگ جوراب تبدیل شد به یک مدرکی که داشت بیگناهی دارلی رو فریاد میزد و دادستانی هم کار خیلی زیادی از دستش بر نمی اومد راجع به این لنگ جوراب. اما خب یکی از سوالهایی که ذهن همه رو درگیر کرده بود و ما هم تا الان راجعش صحبت نکردیم و فکر می‌کنم بارها تو ذهنتون اومده، انگیزه چی بود؟ اوکی، ما میگیم دارلی این قتل رو انجام داده. انگیزش چی بوده؟ دارلی تو محلشون خیلی محبوب بود، همونطور که اشاره کردیم، و به عنوان یک مادر مهربون، حامی و دلسوز بین همسایه‌ها شناخته میشد. چطور ممکنه همچین آدمی که همیشه با تمام بچه‌ها مهربون بوده، با بچه‌های خودش هم مهربون بوده و هیچ وقت هیچ کس رفتار بدی حتی یک بار باهاش ندیده، ازش با بچه‌ها ندیده، میاد و چنین کاری رو انجام میده، چنین قتل وحشیانه‌ای رو؟ این سوالی بود که تیم دفاعش مطرح کرد و دادستانی هم براش جواب داشت. دادستانی میگه هدف دارلی این بوده که ترور شخصیتی کنه. میگه دارلی اون مادر نمونه آمریکایی نیست. دارلی یک آدم بسیار خودخواه و نارسیسیستیکه، کسی که فقط به خودش و ظاهر خودش و ظاهر زندگیش اهمیت میده و آدمهای اینجوری یه وقتا همچون رفتاری نشون میدن. شما نمیتونید منطق توی رفتارشون پیدا کنید، نه اون منطقی که اکثر آدم‌های معمولی دارن. به خاطر پوشش رسانه‌ای وسیعی هم که این کیس داشت، خیلی آمدن تکیه کردن به زندگی این خانواده. خیلی این نظریه رو مطرح کردن که مشکلات مالی، لایف استایل بسیار گرون قیمت و افسردگی بعد از زایمان دارلی همه دست به دست هم دادن تا اون رو مجبور کنن بچه‌هاشو به خاطر پول بیمه عمر بکشه. پول بیمه عمری که با مرگشون به دست میاد. همه گفتن که ببینید بچه‌ها خرج دارن، بچه‌ها توجه میخوان، بچه‌ها پول میخوان و اگر بچه‌ها رو حذف کنی دیگه تمام این نیازها و خواسته های بچه‌ها رو هم حذف کردی. اما
این نظریه یه سری ایراد داشت و خیلی زود خیلی‌ها متوجه این ایرادها شدن. ایراد اول این بود که اگر دارلی واقعا میخواست منبع اصلی استرس رو توی زندگیش از بین ببره، چرا فقط اومد اون 2 تا پسر بچه‌ش رو کشت؟ چرا نوزادش رو نکشت؟ نوزاد که از همه بیشتر محافظت و مراقبت میخواد، توجه میخواد و انرژی بیشتری از آدم میگیره. به علاوه موضوع لایف اینشورنس خیلی چیز مهمیه. هر کدوم از این پسرها توی بهترین حالت اگر جونشون رو از دست میدادن $5,000 بهشون میرسید. این پول برای چنین قتل وحشیانه‌ای، برای چنین ریسکی که ممکنه خود دارلی رو گیر بندازه، واقعا خیلی کمه. ببینید بذارید اینجوری بهتون بگم، هزینه خاک سپاری و تشییع جنازه این 2 تا بچه بیشتر از $10,000 شده بود اون زمان. پس اگر این بچه‌ها هر کدوم میمردن و تو بهترین حالت نفری 5,000 تا به این خانواده میرسید، این خانواده آلردی بیشتر از $10,000 هزینه کردن فقط برای مراسم خاک سپاری. چرا باید یه نفر این کار بکنه؟ ما تو کیس ها به بیمه عمر زیاد برخورد کردیم ولی مبالغشون خیلی بالاتر بود. به علاوه حتی این موضوع هم مطرح میشه، اگر دارلی واقعا دنبال پول بود چرا نرفت همسرش رو بکشه؟ این که خیلی راحت تر بود، چون اگر همسرش میمرد یک بیمه عمر $800,000 به همشون میرسید. خب $800,000 پول اونقدر زیاد هست که همشون بتونن در رفاه تا آخر عمر زندگی کنن و نیازی هم به پدر خانواده نداشته باشن. اما خب فارغ از تمام ایرادهایی که توی استدلال انگیزه وجود داشت، توی کرایم سین وجود داشت، توی خط زمانی وجود داشت، دادستانی به هیچ عنوان نمیخواست کوتاه بیاد. دادستانی یک اطمینان 100% داشت که دارلی این قتل ها رو انجام داده. بالاخره توی 1 فوریه سال 1997 هیئت منصفه حکم گناهکار بودن رو صادر کرد. دارلی گناهکار اعلام شد و حکمش اعدام با تزریق کشنده بود. خانواده دارلی به معنای واقعی شکستن و خب دیگه کاری از دستشون بر نمی اومد. به این تصمیم اعتراض زدن، درخواست تجدید نظر دادن، اما دادگاه اعتراضشون رو رد کرد و حکم دارلی پابرجا موند. دارلی رفت زندان در انتظار اینکه حکم اعدامش براش اجرا بشه و سالها از این پرونده گذشت و وکلای مدافع مجدد درخواست آزمایش DNA دادن، آزمایش DNA جدید توی این کیس. اما این آزمایش ها به طور کامل انجام نشد. آزمایش ها رو انجام ندادن. با گذشت سالها و پیدا شدن کلی مدرک جدید و تغییر تو نحوه ارائه پرونده، خیلی ها که اون زمان توی دادگاه اومده بودن و بر علیه دارلی شهادت داده بودن، نظریه‌شون رو کاملا عوض کردن. یکی از مهمترین افراد، یکی از اعضای هیئت منصفه بود، جوری میاد میگه من جزو یکی از کسایی بودم که رأی به گناهکار بودن دارلی دادم، اما الان با گذشت زمان و چیزهایی که دارم از این کیس میبینم و مدارک جدید پشیمونم که این رأی رو دادم. ولی خب چه فایده؟ زمان که به عقب بر نمیگرده. راجع به این کیس کلی کتاب نوشته شده. یکی از کتابا بسیار بسیار معروفه، اسمش رو فراموش کردم، ولی نویسنده اومده و فقط روی زندگی دارلی، روی تمام اتفاقهای توی این کیس مانور داده و بسیار شدید دارلی رو متهم کرده و کوبیده. یعنی شدیداً از حکم گناهکار بودن دارلی حمایت کرده. اما بعدها دقت کنید، نویسنده کتاب چند سال بعد نظرش رو میاد عوض میکنه. میگه من خوشحال نیستم که اون کتاب رو نوشتم و به نظر من دارلی محاکمه عادلانه‌ای نداشته و الان که دارم همه چیز رو بیشتر و بهتر میبینم، به نظر من دارلی اصلا گناهکار نبوده. سالهای بعد از اون دادگاه و حکم پرسر و صدای دارلی، کیسش حسابی بدنام شد و یک کالکشنی از کتاب‌ها و آرشیوهای مختلف برای بیگناهی یا گناهکار بودنش به وجود اومد، همونطوری که اشاره کردم. و این کیس تبدیل به یک میدون جنگ اخلاقی شد با یک حجم زیادی از اطلاعات و شایعات، چیزایی که دور و برش بودن. و حالا شما حساب کنید، آیا اصلا با این حجم از چیزا و شایعات و اطلاعاتی که به وجود اومده ممکنه بشه حقیقت رو تو این کیس فهمید؟ به نظر من تقریبا غیر ممکنه. حتی تو این ویدیو هم خیلی چیزای زیادی بود که من نتونستم پوشش بدم. ما با بچه‌های تیم مدارک بیشماری رو بررسی کردیم، از تحلیل الگوی لکه‌های خون گرفته تا نقش درین، موضوع کلاهبرداری از بیمه و حتی یک ماشین سیاه مرموزی که شب قتل‌ها تو خیابون دارلی دیده شده بود. یعنی میخوام بگم
این کیس جزو یکی از کیس هایی بود که واقعا پیچیده بود و وقت ما رو گرفت و جمع جور کردنش توی یک تایم تقریبا پایین‌تر خیلی سخت بود. دارلی همچنان به جرم قتل عمد محکومه، تا به همین امروز هم تو صف اعدام قرار داره، توی زندان تگزاس داره روزهاش رو میگذرونه. و آیا این که واقعا گناهکاره یا نه، آیا واقعا این جرم‌ها رو انجام داده، قتل‌ها رو مرتکب شده یا بیگناهه، قضاوتش فکر میکنم فقط با شماست. همونطوری که اشاره کردم این کیس واقعا پیچیده بود و اطلاعات بسیار بسیار زیاد و بیشتری رو میتونستیم براتون بیاریم. یعنی اینجوری بگم این کیس رو من میتونستم براتون یه ویدیوی 3-4 ساعته بکنم، ولی احساس کردم که خیلی خسته کننده میشه، چون بیشتر مدارک و چیزهایی که میشد راجبش صحبت کنیم توی یک ویدیوی 3-4 ساعته مربوط به دادگاه بود. و همینطور چه فایده ای داره وقتی حکم رو آلردی بهش دادن، درخواست تجدید نظر رو رد میکنن، حتی آزمایش های دی ان ای جدید رو قبول نمیکنن، وقتی انگار کل دنیا دست به دست هم داده که یک نفر حتما گناهکاره و باید بمیره. What's the point؟ اما قبل از اینکه یک گپ کوتاه مثل همیشه آخر کیس داشته باشیم، بیایید چند لحظه راجع به قربانی های امروزمون صحبت کنیم و یادشون رو زنده نگه داریم. پرونده امروز به یاد 2 پسر بچه 5 و 6 ساله کاور شد که کل دنیاشون تو بازی کردن و خندیدن خلاصه می شد. دیون و دیمن حق داشتن که بزرگ شن، قد بکشن و آینده خودشونو با دستای خودشون بسازن. درسته که اونا خیلی زود از دنیا رفتن و هیچ وقت نتونستن زندگی رو اون جوری که حقشون بود تجربه کنن. اما حالا که ما اینجا هستیم میتونیم ازشون یاد کنیم و این روایت رو تبدیل کنیم به تنها میراث کوچیکی که ازشون به جا مونده. یاد دیون و دیمن زنده و گرامی. اگر از این سبک پرونده های جنایی که توش پر از گره های روانشناسی و حقوقی خوشتون میاد و تا الان چنل رو سابسکرایب نکردید و جدید هستید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. خیلی خوشحال میشم که همراهی بکنید توی ویدیوهای بعدی. خوش آمد میگم به اعضای جدید. افراد زیادی توی این چند هفته اخیر جوین شدن به چنل. بسیار بسیار خوش اومدید. دم رفقای قدیمی، رفقایی که از سالها پیش همچنان با من همراهن گرم. و یادتون باشه که ویدیو رو لایک کنید، به خاطر اینکه لایک شما خیلی کمک میکنه، حمایت بزرگیه. و یه ذره راجع به کیس دارلی با هم دیگه صحبت کنیم. این پرونده به ظاهر بسته شده و دارلی الان حکمش رو گرفته، تو لیست اعدامی است. اما آیا واقعا محاکمش عادلانه بود؟ آیا واقعا حکمی که بهش دادن عادلانه بود؟ ما دیدیم که رسانه ها چطور مثل سیرک دارن با این کیس برخورد میکنن و الان بیشتر میک سنس وقتی که ما کیس های جدید رو میبینیم که رسانه ها حق پوششش رو ندارن، به خاطر اینکه گند میزنید. افکار عمومی وقتی راجع به یک داستانی، یک ماجرایی تغییر کنه، حکم خیلی عوض میشه. رسانه ها اومدن از دارلی یک هیولا ساختن، فقط و فقط به این دلیل که دارلی شبیه اون مادر کلیشه‌ای سنتی که اون زمان باید می بود نبود. پولدار بودن، به اشغالش میرسید، به قیافش میرسید، به اشغال بچه هاش و همسرش میرسید، اما آدم بیرحمی نبود. حداقل این چیزیه که ما از تک تک همسایه ها میشنویم. ببینید من خیلی ویدیو نگاه کردم، یک دونه همسایه هم نیومد بگه که نه دارلی خیلی آدم مثلا فلانی بود، یا دوستاش یا اطرافیانش یا حتی کشیش محله. از دارلی یک هیولا ساختن به خاطر اینکه مدل سوگواریش با استانداردهای جامعه یکی نبود، یکسان نبود. توی دادگاه رسما براش ترور شخصیتی انجام دادن و خب اینا خیلی روی تصمیم هیئت منصفه میتونه اثر داشته باشه. سوالی که خیلی ذهن منو درگیر کرده اینه که آیا واقعا دارلی در حقیقت یک قاتل بیرحمه که با خونسردی کامل بچه‌های خودش رو قربانی کرد، کشت، بعدم صحنه سازی کرد، یا قربانی سیستمی شده که زیر فشار الکی افکار عمومی فقط و فقط دنبال یک مقصر میگشت و راحت ترین گزینه رو انتخاب کرد، یعنی خود دارلی بفرما شما گناهکاری، برو بعدم ما میکشیمت، اعدامت میکنیم. و اینجا همون جاییه که من شدیداً به نظر شما نیاز دارم. یعنی این کیس جزو کیس هاییه که خیلی دوست دارم کامنتاتون رو بخونم. حتی اگر خیلی اهل کامنت گذاشتن نیستید، این بار رو برای من کامنت بذارید. با توجه به تمام مدارکی که توی کیس راجبشون صحبت کردیم، تناقض هایی که پیدا کردیم، چیزهایی که هم بعضیاشون حرف دادستانی رو زیر سوال می‌برد، هم حرف تیم دفاع رو، اون ماجرای لنگ جوراب خونیه، ویدیوی جنجالی
حرف شادی. اون ماشین سیاهی که ما خیلی در طول کیس راجبش صحبت نکردیم چون که خیلی رسانه ها بهش نپرداخته بودن، اما یک ماشین سیاهی جلو در خونه اون شب پیدا شده بود. با توجه به تمام اینا شما چی فکر میکنید؟ اگر واقعا دارلی قاتل نیست، پس کی این قتل ها رو انجام داده؟ چرا؟ یعنی الان نشسته و داره به ریش بقیه میخنده که یک قتل به این وحشیانه، یک قتل که نه، دو تا قتل به این وحشتناکی و وحشیانه انجام داده و آزاد داره واسه خوش میگرده. انگیزش چی بوده؟ اگر قاتل کس دیگه ای بوده، چه دشمنی با این 2 بچه یا این خانواده داشته؟ مرسی که تا اینجا همراه من بودید. مراقب خودتون و آدمهای امن زندگیتون باشید. دوستتون دارم به وسعت ایران و امیدوارم توی ویدیوی بعدی هم منو همراهی کنید.